هممون یک بار هم که شده قهوه میل کردیم و خوردیم، اما نمیدونستیم که چه ضررهایی برامون داره یا اینکه چه فایده هایی برامون داره. در این ویدیو میخوایم ضررها و فایده هایی که قهوه میتونه برامون داشته باشه رو بررسی کنیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل، من دکتر امیرحسین ربیع‌الله هستم و اینجام کانال دکتر امیره. ببینید خیلیامون چه میشه گفت 100%مون یک بار هم که شده تو زندگیمون قهوه رو میل کردیم، اونجا جان کردیم و همونطوری که گفتم نمیدونستیم که چه فواید و چه فایده ها یا چه ضررهایی میتونه برای ما داشته باشه. از مهمترین فایده هایی که قهوه داره و اونم بیشتر به خاطر اینکه یک گیاهه، چیزی نیست جز خاصیت آنتی اکسیدانی که درونش وجود داره. خاصیت آنتی اکسیدانی چیه؟ ببینید اکسیدها در بدن ما به صورت آزاد وجود دارن و میتونن وارد سلول ما، وارد هسته سلول ما و در واقع میشه وارد ژنتیک سلول ما که مهمترین بخش سلول ما هم هست وارد بشن، اون رو دچار اختلالی بکنن و سلول رو مجبور کنن به تولید مثل سلول هایی که خودشون نیاز دارن و برای بدن ما هیچ فایده ای نداره و همچنین ضرر زیادی هم داره. و زمانی که این اتفاق بیفته یک سری اتفاقاتی مثل سرطان هم برای ما پیش میاد. البته قهوه داره میزان زیادی از منیزیم و پتاسیم هم هست و میتونه فایده های زیادی از این جهت به ما برسونه. و یک نکته هم که خیلی میشه بهش اشاره کنیم اینه که اگر شما افرادی که قهوه جمع میکنن و در کار قهوه هستن رو ببینید، شاید صورتهایی در واقع گفت چین و چروک خورده و پیرتری داشته باشن اگر سنشون بالا باشه، اما دستاشون چون یکسر با قهوه در حال تماس بوده معمولا دستای جوانتر و صافتری هم دارن و یه جورایی میشه نتیجه گیری کرد که قهوه باعث بهتر شدن پوست و همچنین جوانسازی پوست هم میتونه بشه. خاصیت دوم قهوه که همه ما هم میدونیم و از همه بیشتر برای ما آشنا هست چیزی نیست جز خاصیت انرژی دادن قهوه. چرا این اتفاق برای بدن ما میفته وقتی قهوه رو میل میکنیم، نوشیجان میکنیم؟ ببینید قهوه بخش زیادیش از کافئین تشکیل شده و زمانی که شما کافئین مصرف میکنید این کافئین وارد بخش سر و مغزتون شده و میزان ترشح هورمون‌هایی مثل آدرنالین و دوپامین رو افزایش میده. وقتی اینها افزایش پیدا کنن شما معمولا هیجانی تر هستید، معمولا انرژی بیشتری هم دارید و مخصوصا زمانی که شما نیاز به یک کاری دارید که باید بیدار بمونید، مثل اینکه دارید رانندگی میکنید یا امتحان دارید یا یک سری کارهایی که نیاز به تمرکز بالاتر، نیاز به انرژی بالاتر دارن، زمانی که از قهوه استفاده کنید میتونید این انرژی لازم رو به دست بیارید. پس مورد دوم و یکی از مهمترین فواید قهوه چیزی نیست جز افزایش انرژی بدنمون و در واقع میشه گفت علاوه بر بدن ذهنمون هم بازتر میشه و با قدرت بیشتری کار میکنه. یک مورد دیگری که میتونیم از این مورد دوم نتیجه گیری کنیم چیه؟ انرژی بیشتر یعنی چی؟ یعنی سوخت و ساز بیشتر. سوخت و ساز بدن وقتی بالا بره چه اتفاقی میفته؟ اون چربی ها، اون قندهای مضری که در بدن ما هستن شروع میکنن به سوختن و زمانی که شروع کنن به سوختن در نتیجه به ما انرژی میده. پس هدف اول ما شد تولید انرژی، هدف دوم و در واقع میشه گفت هدفی که شاید بهش فکر هم نکنیم اما برای ما اتفاق میفته چیه؟ اون چربی ها و قندهایی که در بدن ما ذخیره شدن میسوزن و از بین میرن. پس با یک تیر دو نشون میزنیم. و همچنین اگر شما دچار کبد چرب هستید یا از الکل، مشروبات الکلی زیاد استفاده میکنید، زمانی که از قهوه استفاده کنید میزان تاثیر اونها کمتر میشه و همچنین ضررهای اونها رو هم کمتر میکنه. علاوه بر این کبد چرب شما رو تا حدود زیادی میتونه درمان کنه و اون چربی رو تا یه حدودی از بین ببره. و همچنین در سرآخر هم قهوه باعث کمک به این میشه که ما دچار آلزایمر و پارکینسون نشیم. خب این شد خوبی های مصرف قهوه و فایده هایی که میتونه برای بدن ما داشته باشه. حالا چه ضررهایی میتونه به ما برسونن؟ قبل از اینکه بریم ضررها رو بررسی کنیم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایکتون نره و همچنین باز زدن دکمه سابسکرایب میتونید به جمع ما بپیوندید. ضررهای قهوه بیشتر به خاطر اون انرژی که به ما میده. ببینید معمولا انرژی و تمرکز دو تا چیز مختلفن اما هر کدومشون یک پایه‌ای دارن. برای مثال اگر انرژی شما صفر باشه دلیل بر این نمیشه که تمرکز شما 100 باشه، بلکه شما یک میزان انرژی که بدن بتونه بر اون تمرکز کنه نیاز دارید. برای مثال اگر ما هر دوتا رو 50 در نظر بگیریم از 100، زمانی که 50 باشه انرژیمون، تمرکزمون
خوبه، زیاد بالا نیست، زیاد پایین نیست. اما اگر انرژی ما 100 باشه، بیشتر دنبال کارهایی میریم که از ما انرژی بیشتری میگیرن، مثل دویدن، ورزش کردن و خیلی از کارهای دیگر، و در اونجا تمرکزمون کم میشه. اگر دقت کرده باشید، زمانی که شما انرژی خیلی بالایی دارید، معمولا نمیتونید تمرکز کنید و درس بخونید یا کارهای تمرکزی دیگری رو انجام بدید، بلکه شما به یک میزان انرژی مناسب، برای مثال 40 یا 50 اگر در نظر بگیریم، شما نیاز دارید تا انرژیتون رو مثلا 40 یا 50 نگه داشتید، تمرکزتون رو برسونید به 70 یا 80، یا مثلا 30 باشه، اون باشه 80 یا 90. و زمانی که این انرژی بالا میره با مصرف قهوه، چه اتفاقی میفته؟ اگر شما جزو افرادی هستید که اضطراب زیادی دارید، استرس زیادی دارید، یا نمیتونید تمرکز کنید برای یک چیزی، اون قهوه باعث میشه که اینها بیشتر بشه. یعنی اضطراب شما رو بالا میبره، استرس شما رو بالا میبره و همچنین تمرکز شما رو میاره پایین. پس اگر جزو این دسته از افراد هستید، بهتره که از قهوه مصرف نکنید یا خیلی خیلی کمتر مصرف کنید. همچنین قهوه باعث افزایش فشار خون هم میشه. چرا؟ چون گفتیم که سوخت و ساز زیاد میشه. تحریک عضلات بدن، تحریک چربی های بدن و تحریک کل اعضای بدن زیاد میشه و زمانی که این اتفاق بیفته چی میشه؟ زمانی که این اتفاق میفته در واقع تپش قلب ما بیشتر میشه، بدن سعی داره در واقع خون بیشتر رو از قلب به سمت بقیه اعضای بدن بفرسته و اینجوری ما دچار افزایش فشار خون بالا هم میشیم. یکی از ضررهای دیگری که میتونه مرتبط به این قضیه هم باشه، به هم ریختن ریتم ضربان قلب. ببینید زمانی که ریتم ضربان قلب ما به هم بریزه چه اتفاقی میفته؟ در حالت عادی کاملا خون میره میاد، هر جا که لازمه قلب یه ذره بیشتر میکنه، یه ذره کمتر میکنه و با ریتم ضربانش میاد خون رسانی رو کنترل میکنه. و زمانی که مخصوصا شما قهوه زیادی نوشیده باشید، چه اتفاقی میفته؟ قلب نمیتونه خودش رو کنترل کنه، یک سری ریتم های اشتباه داره، بعضی موقع زیاد میزنه، بعضی موقع کم میزنه و میتونه خطرات زیادی رو هم برای ما داشته باشه. پس در مصرف قهوه زیاده روی نکنید. مورد بعدی چیه؟ ببینید زمانی که شما دیر وقت، برای مثال 8 شب، قهوه ای رو نوش جان میکنید، میبینید که تا 3-4 صبح حتی خوابتون نمیبره. پس استفاده کردن از قهوه، مخصوصا در ساعتهای به سمت شب که میریم، ساعت 5 و 6 غروب به بعد، اگر شما قهوه رو مصرف کنید، مخصوصا قهوه‌هایی که سنگینی زیادتری دارن، باعث چه اتفاقی میشن؟ باعث اختلال خواب شما میشن و زمانی که شما اختلال خواب داشته باشید، شب خوب نمیخوابید، صبح که بلند میشید خسته، بی انرژی، بی حوصله اید و یک روز دیگه‌تون هم خراب میشه. پس سعی کنید قهوه رو زمانی مصرف کنید که بعد نیاز به استفاده کردن از بدنتون دارید، نیاز دارید که فعالیت کنید، نه که تو خونه اید. نهایت کاری که شما میکنید اینه که از گوشیتون استفاده کنید. شما برای انجام این کارها نیاز به قهوه ندارید. پس سعی کنید قبل از ساعت 5 یا 6 غروب، اون هم زیاد سنگین نباشه، استفاده کنید از قهوه و نهایت استفاده ای رو که میتونید فوایدش هم داشته باشید رو ببرید و همچنین ضرر زیادی به اختلال خوابتون هم نزنید. مورد بعدی که اون هم میشه گفت خیلی همون باهاش درگیر هستیم، قهوه اعتیاد آوره. ببینید زمانی که شما به یک ماده‌ای معتاد میشید، مجبورید که هر روز به بدنتون برسونید، اگر نرسونید انرژی خاصی ندارید، حوصله ندارید، خسته اید، افسرده و یا چیزهای دیگر. و یکی از اونها چیزی نیست جز کافئینی که در قهوه وجود داره و زمانی که شما به اون کافئین معتاد بشید، چه اتفاقی برای بدنتون میفته؟ همونطور که گفتم، اگر یک روز قهوه مصرف نکنید چه اتفاقی میفته؟ خسته، بی‌حوصله، کسلید، حوصله هیچ کاری رو ندارید. و استفاده کردن از قهوه رو سعی کنید به یک روتین در نیارید، زیاد مصرف نکنید. بین بازه هایی که مصرف میکنید یک فاصله بذارید تا اینجوری هم تاثیر قهوه بیشتر بشه، هم از معتاد شدن به قهوه جلوگیری میکنه و اثرات خیلی مفیدتری میتونه برای شما داشته باشه. و اما بهترین زمان مصرف قهوه کیه؟ درسته که گفتیم برای مثال از 9-10 صبح تا 4-5 غروبه، اما بهترین زمان مصرف اینه که برای مثال شما صبح سر کار میرید تا 2-3 سر کار هستید، میایید خونه میخواید بخوابید، خسته، یعنی در واقع اگه برید به رخت خواب درجه خوابتون میبره. اگر شما جزو این افراد هستید، میتونید زمانی که قبل از خوابتون هست، یک فنجان، حالا هر چیزی که میل میکنید رو میل کنید، نوش جان کنید اون قهوه رو و برید مستقیم بخوابید. اینجا دیگه نباید یک فاصله بین
خوابتون و مصرف قهوه بیفته، بلکه سریع میخوابید و این سریع خوابیدن چه اتفاقی برای بدنتون میفته؟ اون انرژی که شما قرار از قهوه دریافت کنید در طول خواب یه جورایی ذخیره میشه، با انرژی بالای از خواب بلند میشید. زمانی که با انرژی بالای از خواب بلند شدید، این نهایت انرژی و نهایت یک نفر از در واقع خوابه. یعنی چیزی که یک نفر میتونه از خواب داشته باشه، درخواستی که داشته باشه اینه که زمانی که بلند میشه فول انرژی و قوی بلند بشه و علاوه بر اون کیفیت خواب ما رو هم خیلی بالا میبره. پس اگر شما جز افرادی هستید که اگر به رخت خواب برید سریع خوابتون میبره و نیاز به کاری ندارید، نیاز به با استفاده کردن از گوشی، نیاز به فکر کردن و بقیه چیزا ندارید، میتونید از این روش استفاده کنید تا تاثیر فوق العاده‌اش رو ببینید. حالا چه مقدار قهوه مصرف کنم؟ این کاملا بستگی به توانایی بدنتون، توانایی بالانس کردن بدنتون و همچنین عادت‌هایی که دارید. برای این مثال اگر شما جزو افرادی هستید که خیلی کم قهوه نوشیدید، حتی بشه گفت که اصلا ننوشیدید و الان میخواید شروع کنید، حدوداً اگر شما 400 میلی گرم قهوه مصرف کنید، از این 400 میلی گرم 100 میلی گرمش کافئینه و شما روزانه بین 100 تا 300 میلی گرم میتونید کافئین رو دریافت کنید. اما اگر در شروع هستید 100 تا 200 میلی گرم کافیه و نیاز نیستش که خیلی بدنتون کافئین برسونید. حتی کمتر از اون هم میتونه خوب باشه برای شروع و میتونید استفاده کنید. اما در حالت کلی حتی اگر شما جز افرادی هستید که قهوه رو زیاد مصرف میکنید، سعی کنید بین 150 تا 300 میلی گرم کافئین رو بدنتون برسونید. برای اینکه میزان قهوه رو باید به کافئین حساب کنیم، همه این عددها رو ضرب در 4 کنید. بین 600 تا 1200 میلی گرم قهوه شما میتونید استفاده کنید در طول روز. همچنین ما ویدیوهای زیادی ساختیم که اندازش رو تاثیر مشاهده میکنید. ببینید، لذت ببرید و همیشه بدن سالمی داشته باشید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون